اگه حس حال اینو نداری که بری پیش عکاس عکس بگیری، بهت یاد میدم چطور میتونی روی یه عکس خیلی ساده مثل این یه افکت خیلی خفن بزنی و عکست رو کاملا زیر رو کنی. یه عکسی که با گوشی گرفته شده و میتونه تو فضای خونه هم باشه. اگه میخوای این افکت رو یاد بگیری تا آخر این ویدیو همراه من باشی. سلام، فرشید یار محمدی هستم و بریم که کار رو شروع کنیم. خب یه دونه عکس اینجا داریم، قبل و بعدش رو ببینیم به چه شکله. خب این عکس رو خیلی راحت میتونیم داخل خونه هم بگیریم. ما کارمون رو شروع کنیم. قدم اول اینه که اون محدوده‌ای که ما میخوام اون افکت نور رو داشته باشه جدا کنیم. میریم سراغ ابزار لاسو و کپسلوک رو میزنم تا نمادش برای من بیاد و اون قسمتی که من میخوام اون شکل رو داشته باشم اینجا میکشم. یه شکلی رو ما اینجا میکشیم. البته میشه حذف و اضافهش هم کرد جلوتر. خب اینجاش رو یه مقدار اضافه شد. من آلت رو نگه میدارم تا اینجا برای من کم بشه. خب اوکی، همین اول ویدیو بهتون بگم که اگر میبینید که بعضی از کارا رو خیلی سریع دارم انجام میدم، به خاطر اینکه با شورتکات های کیبورد آشنام. اگه میخوای شما هم یاد بگیری و حرفه‌ای رفتار کنی داخل ادیت عکس، ویدیویی که این بالا میذارم رو حتما نگاه کنید. کار با کیبورد چجوری بتونید سریع کارتون رو انجام بدید. خب من این محدوده رو اوکی کردم، میام شیفت رو نگه میدارم. این محدوده رو میخوام بیشتر کنم تا اینجا فکر میکنم عالی باشه. خیلی خوبه. برای اینکه لبه تیز نداشته باشیم مثل اینجا، میتونیم بیایم قسمت سلکت، قسمت مودیفای و گزینه دوم رو بزنیم. یه عددی اینجا میدیم و میبینید که الان اون شدت رو میبینید برای من یه مقدار نرم ترش کرده. خب خیلی عالیه، خیلی خوبه. خب قدم دوم اینه که اون افکت و اون تاثیر رو بدیم. یه نکته خیلی مهم، همه فکر میکنن که ما میخوایم اون قسمت رو روشن‌تر کنیم، خیلی روشن کنیم، در صورتی که دقیقاً برعکسه. ما میخوایم محدوده اطراف اون قسمت رو نورش رو بیاریم پایین و قرار نیسته که شدت نور اون محیط رو خیلی ببریم بالا. این اون نکته‌ایه که خیلی به کار میاد. خب من میرم سراغ ادجاستمنت کرف، یه دونه ادجاستمنت باز میکنم. خب اینجا اگر الان میخوام تغییر بدم دقیقاً روی همون نقطه داره تغییر به وجود میاد. پس طبیعتاً باید بیام و ماسکش رو کنترل آی بزنم و معکوس کنم. خب الان همینجوری که دارید میبینید قسمت‌های اطرافش تاریک شده اما کنتراست پیدا کرده. اگر ما میخوایم این حرکت رو بزنیم نباید کنتراست بدیم، باید هایلایت ها، اون نورها رو از اون قسمت بگیریم. چجوری میتونیم این کار رو کنیم؟ خب دبل کلیک میکنم، برم وارد خود ادجاستمنت بشم. من این رو حذفش میکنم. خب اینجا خیلی راحت این نقطه شادو پایین تا هر جایی که فکر میکنیم عالیه. تمام اعداد و ارقام ها، رنگ ها، ماسک ها، براش ها، تمام اینها حدودی رو میتونیم بعد جابجاش کنیم. تا همینجا فکر میکنم خوبه. یه مقدار خیلی کم اینو میارم رو به سمت پایین در حدی که کنتراست داده نشه. اینم دوباره یه مقدار میارم بالا. خب خیلی عالیه. و این که این چه وضعشه، نیازه که یه مقدار این خط مات بشه. میام به پنل لایه ها، روی ماسک دابل کلیک تا پروپرتیز برای من باز بشه. اگر باز نشد یا نبود یا هر چیزی، قسمت ویندوز و اینجا میتونیم این رو بزنیم تا برای ما این پنل هم باز بشه. خب این الان پنل برای ما باز شد. عکس این مقدار کوچیک میکنم. کوچیک بزرگ کردن عکس، اسپیس و آلت رو نگه میدارم. با سمت راست و چپ و بردن، با سمت چپ و راست بردن موس میتونم عکس رو زوم و زوم بک کنم. خب فدر رو اینجا میام افزایش میدم. افزایش. خب فکر میکنم اینجا خوبه، عالیه، اینجا فوق العاده است. اگه یه مقدار بیشترش کنیم چی؟ خیلی فوق العاده شد، عالیه. برمیگردم به لایه ها، این رو میخوام حالا تیره ترش کنم. عالی شد، فوق العاده است. خب ببینید رفقا، ببینید ما الان داریم یک کاری رو انجام میدیم. درسته داریم مونتاژ میکنیم، اما داریم یک کاری رو انجام میدیم که تو واقعیت ممکنه میتونه این اتفاق بیفته. یعنی چی؟ ببینید بعضی از مونتاژها هستن که طرف دایناسور میاره داخل عکس. خب نشدنیه این، ولی بعضی از مونتاژها مثل این شدنیه و یه عکاس میتونه این کارو کنه. خب برای اینکه من بخوام ادامه بدم و سعی کنم اون عکسم رو به بهترین حالت ممکن
ادیت بزنم پس به یه الگویی نیاز دارم، یه الگو نیاز دارم اون الگو رو ببینم و آنالیزش کنم، ببینم کجا چه حرکت هایی زده، چی کار کرده و تو اون عکس چه اتفاقی افتاده. چون واقعی اون عکس قشنگ میتونیم ببینیم که اینجاش اینجوریه اینجاش اینجوریه که بعد بتونیم همون رو روی عکس خودمون پیاده کنیم. به خاطر همین من یه دونه عکس اینجا دارم، عکس رو نگاه کنیم دقیقاً الان همین اتفاقی که میخوایم حرکتش رو بزنیم اینجا هست. خب ما الان این قسمت رو تیره کردیم، در حقیقت بعد این رو اول ویدیو میگفتم ولی خب اوکی. ببینید نگاه کنید این اطراف الان مشکیه و این هم همون خطیه که ما الان به وجود آوردیم. قدم اولش انجام دادیم، یعنی اطراف رو تیره کردیم. قدم دوم بیایم زوم کنیم ببینیم چه خبر. خب طبیعتا پوست صورت انقدر سفید نیست، انقدر روشن نیست، بر اساس اون نوری که خورده انقدر روشن شد. پس بعد اون قسمت یک مقدار روشن بشه، خیلی نه. قسمت دوم اینه که ببینید نگاه کنید بین مرز سیاه و مرزی که روشنه این قسمت میشه و نگاه کنید ببینید چه اتفاقی افتاده. انگار که اینجا رو کنتراست داده شده و قرمزی صورت خیلی زیاد شده. پس این میشه نکته دوم ما. این نکته دوم ما. نکته اول اینجا باید یه مقدار سفید بشه. نکته دوم اینجا باید یه مقدار کنتراست و پررنگ بشه. دو تا نکته سوم چشمش دیده نمیشه. نکته سوم اینه که نگاه کنید قسمت هایی که سایه است چشمش عادیه، نور نداره، ولی قسمت هایی که توی آفتابه خیلی درخشان شده. این نکته سوم و نکته دیگه فکر نکنم داشته باشه. میریم جلو ببینیم که چه خبره. خب قدم دوم رو میخوام برم، این که لبه ها رو میخوام یه مقدار کنتراست بهش بدم. خب برای اینکه کنتراست بدم و رنگ بهش بدم خیلی راحت میام از ادجاستمنت ترجیح میدم ادجاستمنت کالر بالانس انجام بدم و قسمت سایان، قسمت محور اول رو میارم سمت راست. عالیه، میبینید اون کنتراست داره داده میشه. یه مقدارم این رنگش رو اینجا زیاد میکنم، اینجا بیشتر. عالیه. گفتم تمام مقادیر رو میتونیم جا به جا کنیم. خب قراره که فقط این لبه ها باشه و نه اینجا و نه اینجا تحت تاثیر قرار نگیره. پس باید چیکار کنیم؟ پس باید دقیقاً همین جایی که انتخاب کردیم رو بیایم روی لایه بالایی هم پیاده کنیم. اما قبلش کنترل دی میزنم، این رو میام کنترل آی میزنم تا معکوس بشه. حالا میام دقیقاً این یه تیکه رو میخوام انتخاب کنم. میام کنترل نگه میدارم، یه دونه کلیک میکنم. خب الان یه دونه کلیک کردم، میبینید که این قسمت انتخاب شده. اما اشتباه نکنید، این قسمت الان انتخاب نشده بلکه این قسمت انتخاب شده. یعنی اگر من الان بخوام تغییر بدم اینجا تغییر پیدا میکنه. یعنی اگر بخوایم اینجا رو من الان فقط انتخاب کنم، کنترل شیفت و آی رو میزنم، الان دقیقاً اینجا برای من انتخاب شد. این از این. حالا بریم جلوتر. الان اگر من بخوام این رو دقیقاً ماسک کنم، میبینید مرز مشخصی نداره، مرز مشخصی خیلی صاف نیست. پس باید همینی که انتخاب کردیم ما از محیطش یه مقدار بزرگتر کنیم. پس میام سراغ سلکت، مودیفای و اکسپند رو میزنم، یه عددی رو میدم که خوبه. اوکی، یعنی تقریبا میشه گفت که درگیر کرده. خب دیلیت رو میزنم، اگر عمل نکرد آلت دیلیت رو میزنم و الان برای ما اعمال شد. کنترل دی میزنم تا از حالت سلکت خارج بشم. میبینید که الان برای ما اعمال شد و خب خیلی راحت دیگه الان میتونم من براش رو بردارم و با رنگ سیاه روی ماسک شروع کنم به این قسمت هایی که نمیخوام تحت تاثیر قرار رو بگیره شروع کنم اونجاها رو برداشتن. چرا؟ چون اونجا رو میخوام بردارم که بعدش نور رو اضافه کنم. چون دیدیم که توی عکس نمونه دیدیم که اونجا پوست صورت درسته یک پوست رنگ داره، نارنجی صورتی فرمه، ولی وقتی نور آفتاب بهش زده باشه اون رنگ دیگه تقریبا کم میشه و روشن میشه. الان همینجا اگر من بخوام نور رو زیاد کنم پوست نارنجی میشه و فاجعه میشه. لذا من میام اینجاها رو شروع میکنم به برداشتن با یک فلوی خیلی کم، مثلا در حد 5-6 و هاردنسش رو هم باید بیارم پایین. هاردنسش رو میارم پایین و حالا شروع میکنم به براش زدن. اینجاها رو من نمیخوام تحت تاثیر قرار بگیره و میبینید که رنگش داره تغییر میکنه.
کجاها فقط باید باشه؟ فقط باید لبه ها رو ما یه مقدار داشته باشیم. البته این پایینا دیگه اینقدر نیاز نیست، ولی بالا رو من کامل باید حواسم باشه که شاید براتون سوال براتون پیش بیاد که خب چرا اصلا ما سلکت کردیم اینجا رو؟ خب اینجا هم میتونست قرمز باشه. خب جلوتر ما میخوایم نور بدیم، 1 و 2. اگر نور هم نخوایم بدیم و اصلاح نوری در آینده نخواد باشه، اینجاها قرمز میشه، خروجی کار انقدر خوب در نمیاد و یه مقدار خز میشه. خب اینجا رو انجام میدم، اینجا یه جاهایی میتونم انجامش ندم. مثلا روی چشم من پیشنهاد میدم که نباشه. قسمت هایی که الان مثل لبه، اون قرمزی رو میتونم شدتش رو بیشتر کنم. مثل روی لباس این قسمت ها میتونه نباشه، این قسمت ها نباشه، این قسمت ها میتونه نباشه، این قسمت ها هم یه مقدار کمتر میکنم و خب خیلی عالی شد. قسمت چشم میتونه نباشه چون خود چشم دیگه قرمزی نداره که بخواد اونو تشدید کنه. خیلی عالیه و جلوتر خیلی عالی‌تر هم میشه. خب قدم بعدی اون شدت نور دادن رو میایم دوباره قسمت ادجاستمنت ها، یه دونه ادجاستمنت کرو انتخاب میکنم و میارم. خب ببینید اگه بخوام الان من خیلی معمولی بیارم بالا، یه مقدار شاید غیر مصنوعی بشه 1 و همونجوری که دارید میبینید داره هایلایت شادو ها رو داره میگیره، قسمت بینی رو داره میگیره و فیس تخت میشه. پس ما میایم کنتراست میدیم. میایم چیکار میکنیم؟ خب اول من میام این لایه پایینی همین ماسکش رو میگیرم، آلت نگه میدارم، میارم روی ماسک بالایی. الان اگر بخوام تغییرات انجام بدم اطرافش انجام میشه، پس باید همین ماسک رو کنترل آی بزنم تا فقط خود اون قسمت تحت تاثیر قرار بگیره. خب من این رو حذف میکنم، میایم کنتراست میدیم. یعنی چی؟ یعنی یه مقدار من زوم میکنم، هند تول رو بر میدارم، قسمت های روشن کلیک یه مقدار رو به سمت بالا. خب الان شبیه به همون قبلی شد، اما تفاوتش اینجاست. میام قسمت تیره تر کلیک و رو به سمت پایین. این شد اون تفاوت و خیلی فوق العاده است. حالا میتونم دوباره این رو بالا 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 و میبینید الان نگاه کنید اون قسمت هایی که ما حذف کردیم روی قسمت زرد، قسمت قرمزی که داده بودیم رو میبینید. با این که حذف کردیم اما میبینید که چقدر الان شدید داره خودش رو نشون میده، با اینکه اونجا هیچ رنگی نداریم. پس اگر انجام نمیدادیم و اونجا رو حذف میکردیم ببینید چه اتفاقی میفته. خب الان نگاه کنید ما قسمت خیلی قرمز شد، لذا میگم این قرمزی رو یه مقدار کمش کنیم. میام یه ادجاستمنت دیگه باز میکنم. یه ادجاستمنت با کرف که شروع کردیم همین رو ادامه بدیم. میام قسمت قرمز و اینجا یه مقدار رو به سمت پایین یه مقدار قرمزیش داره، اون جونش داره گرفته میشه. میام سراغ بلو و بلو رو هم میتونم یه مقدار کم، خیلی کم، خوبه. از این قسمت دارکش هم یه مقدار زیاد و فوق العاده است، خیلی عالی. من حس میکنم که اینجا الان نسبت به اطراف خیلی روشن شده، لذا میام روی لایه پایینی فقط بعضی از قسمتاش رو روشن میکنم. پس من میام ماسک رو بر میدارم با رنگ سیاه شروع میکنم، البته با فلوی کم شروع میکنم. بعضی جاها رو فقط تحت تاثیر نور قرار میدم، همه صورتش رو پر نور نمیکنم. لذا میام مثلا اینجاها رو بر میدارم، مثلا اینجا رو بر میدارم. ببینید الان داره یه مقدار بهتر بشه. اصلا میتونم کلن اپاسیتیش رو یه مقدار بیارم پایین، یه مقدار طبیعی بشه، یه مقدار آروم بشه، اوکی بشه و خب همین خوبه. تا همینجا فکر میکنم خوبه، عالی شد، فوق العاده است. تا اینجای ویدیو اگر از سبک ارائه مطلب ما راضی هستید و دوست داشتید سطح کار و سبک کار رو، میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیو جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد تا بتونید تشریف بیارید و از ویدیوها استفاده کنید. خب قدم بعدی چیه؟ قدم بعدی بحث چشم است که اون چشم رو باید داشته باشیم. الان یه قسمت از چشم ما یک مقدار توی آفتابه. خب این رو نکته رو هم بهتون بگم که این قسمتی که ما انتخاب کردیم رو میتونیم الان دوباره تغییر بدیم، یعنی کم یا زیادش کنیم. یعنی چی؟ یعنی اگر این سه تا لایه رو ما مد نظر نگیریم و همین لایه پایینی که شروع کارمون بود رو انتخاب کنیم، میتونم با براش و
میتونم مثلا هاردنسش رو هم ست کنم. خب میتونم خیلی راحت اینجا فلو رو هم میارم بالا، میتونم راحت اینجا حذف و اضافه کنم و اون تغییری که من مد نظرمه رو بدم. میبینید الان میتونه بهتر مثلا بشه، یا میتونه کوچیک‌ترش کنید، یا میتونید بزرگترش کنید. خب من برمیگردونم و فقط این قسمت چشمش رو الان عالیه، تموم کارمون تقریبا، فقط یه قدم دیگه مونده. اما من میام اون بحث آموزشی رو، بحث چشمش بود رو میام اینجا رو یه مقدار خب فکر کنم تا الان خوبه، تا همینجا خوبه. میام از لایه اصلیم یه کنترل جی میزنم، یه کپی میگیرم، میرم سراغ فیلتر و کامرا را فیلتر، تمام مقادیر مربوط به شادوها رو میام اینجا افزایش میدم. مقادیری مثل خود اکسپوژر رو افزایش میدم، شادو رو افزایش میدم، بلک رو افزایش میدم. ببینید الان دیگه چشم داره دیده میشه. یه مقدار کلاریتی رو افزایش میدم و اینجا الان فکر میکنم خیلی عالیه. اوکی رو میزنم، الان دارید میبینید که خیلی فوق العاده شده. آلت نگه میدارم و یه دونه کلیک میکنم، چشم برای ما حذف بشه. کامل میام با رنگ سفید روی ماسک شروع میکنم به این چشم رو در آوردن. البته میتونم یه مقدار اپاسیتیش رو کم کنم چون لبه ها نمیخوام درگیر بشه. عالیه. حالا بزرگش میکنم و این قسمتی که توی سایه است رو یه مقدار من اینجا براش میکشم. خب چشم هم دارید میبینیم که چشم هم انجام دادیم. این تا اینجای کار و فقط میمونه یه قدم دیگه که البته دل بخواهیه، چون ما دیگه ادیتمون رو زدیم و اون چیزی که ما مد نظرمون بود رو عکس پیاده کردیم. خب فقط میخوایم یه حرکت بزنیم و اونم که نور پردازی قسمت‌های روشن و اون قسمت‌های تیره. چقدر عجیب شد. بریم توی کار ببینیم چی جوریه. خب من میام یه دونه کرو واز میکنم و یه مقدار بهش نور میدم چون میخوام این قسمت ها تحت تاثیر قرار بگیره و میام قسمت RGB ردش رو یک مقدار رو به بالا و بلوش رو یه مقدار رو به پایین تا اون قرمزی برگرده به اون اطراف. خب میام قسمت لایه ها، کنترل آی میزنم، ماسک رو کجایی؟ ماسک رو معکوس میکنم و براش رو برمیدم با رنگ سفید روی ماسک مشکی با یک فلوی خیلی کم شروع میکنم بعضی از قسمت ها رو دل بخواه شروع میکنم به براش کشیدن. برای اینکه قسمت های تیره تر تحت تاثیر قرار نگیره میام دبل کلیک میکنم، بلندیف رو باز میکنم و از اینجا آلت نگه میدم، دو قسمتش میکنم، قسمت سمت راستش رو تا همینجا فکر میکنم و چقدر عالی شد. اپاسیتیش رو کم میکنم چون خیلی نمیخوام تحت تاثیر قرار بگیره و تمام فوق العاده است. همه رو با هم دیگه شیفت رو نگه میدارم، از لایه بالا تا لایه پایین یه دونه کلیک میکنم و کنترل جی یه دونه کپی یه دونه پوشه قرار میدم و حالا میتونیم قبل و بعد کار رو ببینیم که عجب افکت فوق العاده ای عکس داخل خونه داشته باشی خیلی راحت میتونی انجام بدی. ببینید خیلی راحت میشه یک عکسی که با گوشی گرفته شده رو فوق العاده عالی درستش کرد و ادیتش زد و اگر ادیت رو یاد داشته باشید دیگه براتون فرق نمیکنه چه عکسی باشه و کجا باشه. بهتون حتما پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید. 0 تا 100 ادیت یک عکس، اصلاح رنگ، نور، کات و هر چیزی که مد نظرتونه رو توی این 3 تا ویدیو داره. ممنون از اینکه همراه ما هستید، همراه ما باشید.